اجازه دید پیمانان گرامی معززین جوانا خواهران اضافی یا اضافه شدن یک مرکزی آموزشی جدیدی که امروز افتتاحش میشن و تبریک میگم برای دوستانی که این تاسیس کردن و این رو پیش بردن. یقینا من ازی شکی نیه که امروز تکنولوژی یا دوستایی که از من بیشتر گپ زدن بلشی ما فکر کنم در خانه رسیده یعنی فقط چون اوایل است و فقط فعلا بایر است خریدار فقط همین تکنولوژی ما گفتم که شاید در بچه 5 ساله 6 ساله تا 10 ساله بچه ها دکترای زمره اینا متاثر درشن مگر فعلا اینا فقط بچه بایر میزنه یعنی خرید میزنه و امیدوار هستم دوستایی که این مرکز را ایجاد کردن امور رقم که گفته شدن که مور خریدار او باید فقط خریدار نباشه او باید فروشنده باید باشه و یک از هدفی اصلی از این مراکز و امیدوار دارم که از این بعد مزید مراکز ایجاد شدن تاکه مور زمین ما خانه ندارم محله بابا هر روز که ما برمشم طرفی عاقل مرم ما یک موتورسیکل دو موتورسیکل حتما میگنم که پیش پیچگان است چون پیچگان مرکزی مشهوره هر کس مگر پیش پیچگان میره چی او کالا باشه چیز نگاهی ریزه سامان باشه یا کاکتا سامان باشه مو از من 3-4 سال باقاعده من میگنم که هر روز خود مشاهده ازی هستم که بسیار زیاد سامان در بین هزارتان ما فقط محله باب رو گفتم شاید شما شاهدی مختلف جاهای چوک‌های دیگر باشین که در هر چوک این خرید و فروخت جاریه و امیدوار هستم که ما گفتم که این رقم مراکز اهمیتی به خاطر ازی زیاد است که موضوع بچه که بای یا خرید بیرون شده مو بچه‌ای را در بنزی سوسایتی بیرون کمسی را نام دو ما دیروز یک دفعه مسکراچی بوده گفتم بچه‌ای که طالب در کال سنتر کار همو کال سنتر گفتم در کویته شده نمیتونه یعنی کویته تعلق خود را یک شاری تیار نشده که کال سنترز فعال باشه ولی با خود من کال سنتر کانسپت شبلیش موازی نیه میتونست خبر استم که بچه‌ای که بیکار باشه داو کم بیش کمپیوتر بلد باشه کمپانیایی است که لازم دارد تو موری کال مای و تو خانی سوغا کنی و تو ایران یاد میگی تو خود تو یک بار کوڈ میخری یک کم بیش پیسه جمعی توسط بانک خود مستقیم از امیزون خرید کردن پیش سودا میکنی از این خاطر استاد فرهنگی به این چیزایی اشاره کردن مو باید یقینا از این موضوعی فرار اختیار نکنیم از تکنولوژی جدید یا منفی یا مثبت اثرات برابر است و بدبختانه فعلا اثرات منفی تکنولوژی به نسبت زیادتر اکثر بچه خود در دور کیل دارد بچه لیزر شما توخیم چما طرفی تام اکثر شما میگن چمای از مود چمای نسل نو یقین کو فرق نه چمو گل بچه توخ کرد چی میشه کم این طرفی تام کیر پاکش طرف تام و این پیش بینی سر جای خود خو کی سروایکل پین او خمیالی شروع شده یکی وزنی 8 ساعت یک ریسرچ بود در کراچی هر نفر در روزی 8 ساعت مسلسل موبایل توقنا اگر موبایل تا خاص انگل توق نکنی یعنی 2-3 کیلو وزن نه بله گردن نشته تو درست موبایل توقنی اگر تو مسلسل توقنی 8 ساعت اگر تو توقنی پس دمانه 4-5 سال همین رقم کی ضرورت بود ازی درین کی تکنولوژی را یاد بگیریم این نو تکنولوژی این نو بازار این نو این تمام مارکتینگ را نیازی ازیرم باید بفهمیم که فیزیوتراپیست هم در سوسایتی فازی بازیات لازم داره چون یقین کن مسئله گردن و سپاینال پین و یک بلوک دیگه کنجله خوب یک بلوک مسائل داره ما یک مثال بسیار آسان میزنم پس اجازت میخوایم آگاهی از این خاطر ضرورت ہے یک نفر دیرم نموشه 1 سال پیش یک سیاست یک مسئله اولا پیش از من بخیال من نزدیکم نماد فقط در واتساپ
وسر مالي ما يبنى فرد فيسبوك اسمه خدا بچی رقم the friend شد بس family friend استه مرد ما میخوایم تو چون تانایی بچای تو تو بلی چیز و بخیال نداری بلی سر خوب کدام کس ما میخوایم ماسک کانادا میخوایم تو کمک کنم اون تاخیر تایی حد رسنده بود اعتماد زور گرفته بود دوم یک ساعت زن که تو را در ما میخوایم در کانادا فوتویش خواسته این تیم فوتوشاپ بدو یا یک ویزا جور بدو کاری 2 دقیقه کاری 5 دقیقه برای اینکه تو باز بدی اعتماد زور اول توسط ذکر گرفته که تو ما این ترکیز انداختم این شده فلان فلان و ما میخوایم آخر زیاد چی شده بود برای یک جوڑه لباس و یک آیفون موبایل آیفونی که آجکل از 5 लाख کم نیه 5-6 लाख کم نیه و یک کالای خوب یک ساعتی خوب فقط توسط دی اعتماد از اون گرفته بود توسط که فوتوای شریک داد این نفر گفت والله میلاله فامیلی و دا فیملی فرند میگم خیلی من فیسبوک مسبوق یک اعتماد کرده بود از اون که زیر پورت رهی داد دک شریک کرده بود این تیم بخیال از ما کسی که از تکنولوژی بیخبره بس زود باور کنه او که میره کارگو یک پیچیده که بلی کارگو که از بلی ایرپورت پر میشه عکس از چی جویش میگه یه برس در حالتی تیر شدوه تایی که تا در کراچی رسنده بود یعنی که در کراچی بیشتر گفته تو یک ماه کم مسئله پیدا شده 50,000 روپये کسته تو ایزی پیسه بود ایزی نمبر این دو خاطو حساب کرد گفته تا دیش دولار دیا یک آیفون در 6 लाख آیفون میشه این کالا و گڑی مهمی این یک تجاره اینه بعض این رقم یک لکه اینه تجاره اینه این تا که مطلب در کویتر نرسد تقریبا از این 4 लाख را گرفته بود وقتی که ما که تو خود در 5-6 نمبری مختلف نمبرهای پاکستان یا پاکستان درو در ایزی پیسه خدا خبر خیلی پیسه بسیار آسان رهی میشه آجکل تمام از موبایل مالی که رهی یا گو پیسیو بود 50,000 بینک لسه کسا در گو نمبر که رهی میشه مقصد از این باید میگویم که ما او رزوبات گفتم که تو خود چه میگفتم که سر ما خیال کردم که بیشه شاف نگر خود نیمزید که اگر مون بیر سر خیلی نمیدیم شما جیب خودتون چیه مگر اگر سیدی میلگی دیگه از ما فایده بمونه مقصد می است که مو باید مو جب دیگه یاد نمیگوی که مو قصد گهرایی ازی و همین فیسبوک رواز نی تو مدی کو کامنت سم شاید در نتل دیگه زیوات یا که در اونایی که اونش از 50-60 بال شده مگر جدید نسل خود مو باید تیار کنیم برای این تکنولوژی قدر به تیزی رهی است قدر به تیزی رهی است که یقین که شاید 2 سال بعد اینی چیزم کسر کو نجوش یا 5 سال بعد چیزی که مو گرس موش مو میزنیم این الف بی جوش باشه مگر برای الف بی رفتم لازم است که مو زیادی طرفی الف بی بریم و یقینا دوستایی که این مرکز رواز کرده هدف از نامیه این چیز را فهمیده و مو خصوصا بچای خورد نسل جوان خورد باید طرف این رقم تکنولوژی که هم دیگر را ایژوکیت کنه دیگر هم فرم منفی اثرات از این مو خبر باشیم و از کارهای خوبی زیاد کسته موبایل و خبر باشیم و تشکر کنم از دوستایی که در من منطقه یک اداره دیگر اضافه کردن مو بخل خدمت در هر صورت از اولین تبلیغات دیگر خوب حمایتی که در منطقه و چیزی که وظیفه از ما قدر است علاوه ازی ما کوشش کنیم که رجحانی نسل جوان در طرف این رقم مراکز بیشتر کنیم. تشکر از شما.